اول با من دل Ich mache gerade Video. جدلت لبه یه دارم چی میگه که شد داد استقلال Köprü ve terbide bir ödenmeliler. Orada bir neferden tamaşagerler seçti. 100 bin nefer yerden traktörü. Ben bir şey de demişler ha. اما از این واقعیت نباید گذاشت که تیم شهرداری از ضد حملات فوق‌العاده بود، حتی بعضی از دقایق تو به راحتی هم دیگه حرکت می‌زدن. همون چیزی که گفتم بازم اونجا با هم صحبت می‌کردیم که در دقایقی که بازی بود با هم صحبت می‌کردیم این بود که تیم شهرداری در سال گذشته یک دفعه در تهران داشتیم و یک در تبریز. اونم به خاطر این بود که موقعیت‌ها رو به راحتی از دست دادیم و شروع کردیم شهرداری تحت فشار آوردن، اما گلی رد بدل نشد و نتونستیم به گل برسیم و حتی در زمین خودشون گل خوردیم. این شرایطی که اونا دفاع میکنن و شرایط تیمیشون شاید این مقدار پلیس در سال گذشته و مثلا گل زد. ضد فوتبال که بازی نمی‌کردن. نه به نظر من ضد فوتبال این هستش که شما یعنی به نظر من که شما اشاره کردید دفاع کردن یه هنره. شما 50% از شما در سه حالت شما توپ دارید، توپ ندارید و توپ میره بیرون اصلا کار کنید. شما اون موقع توپ